سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در این قسمت قرار روی کاربردهای مختلف فعل زدن کار کنیم. فعل زدن در زبان فارسی معنی‌های متفاوتی میده و در زبان انگلیسی هم این معنی‌ها رو میده. خب میتونه واسه همون کاربرد خیلی زیادی داشته باشه و با یاد گرفتن این فعل میتونیم کلی جملات جدید بسازیم. بریم که با هم یاد بگیریم. دوستان، برای اینکه به من بیشتر انرژی بدین تا بتونم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری بسازم، خوشحال میشم که نظراتتون رو برای من بنویسید، این ویدیو رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارین و اگر هنوز سابسکرایب نکردین به گروه ما ملحق بشید. بزن بریم. خود کلمه زدن به معنای هیت میشه، مثلا کتک زدن، ضربه زدن. بیا منو بزن. Come and hit me. بیا منو بزن. مثل کلمه stir در زبان انگلیسی، هم زدن، میکس کردن. دست زدن، applause or clapping. دست زدن هم به معنای کف زدن برای کسی میشه، هم به معنای تاچ کردن یه چیزی میشه. مثلا اگه یک مادری رو ببینید که با بچهش رفته فروشگاه، میگه که دست به وسایل نزن، دست نزن. جار زدن، جار زدن. اینقدر همه چیز این برانور جار نزن. It means don't say everything to everybody. پس اینقدر همه چیز و همه جا جار نزن. رو، پارو زدن. پارو زدن که برای قایقران ها استفاده میشه دیگه. پارو زدن معنای خیلی خاص دیگه به غیر از همین رو نداره تو زبان فارسی. پارو میزنم. I'm rowing. پارو میزنم. پا زدن. اگر فردی باشید که میره باشگاه و ورزش میکنه، احتمالاً این رو زیاد بشنوین که افراد بگن میرم امروز پا بزنم. It means I will work on my lower body. پا زدن به معنای اینم میشه که مثلا شما با پاتون به یه جا ضربه بزنید، هیت کنید، به پاتون به یه جا ضربه بزنید. این کجا به کارتون میاد؟ وقتی که توی صندلی اتوبوس نشستین، یه جایی که تقریبا صندلیاش پشت سر همه و یه نفر پاشو میزنه به صندلی شما، میتونید بهش بگین که محترمانه ازش درخواست کنین که پاش رو نزنه به صندلیتون. لطفاً پات رو به صندلیم نزن. کلمه بعدی بده بزنیم. بده بزنیم یا به بدن زدن. بریم بزنیم به بدن. این رو بیشتر واسه خوراکی ها و غذاها استفاده می کنیم. بریم بزنیم به بدن. بریم پیتزا بزنیم به بدن. بریم کباب بزنیم به بدن. بهم بگو ببینم تا بال کباب ایرانی رو امتحان کردی؟ به نظر من برو بزن به بدن. بده بزنیم یک کلمه‌ایه که خیلی وایرال شد بین افراد ایرانی بعد از یک برنامه خانوادگی که من خودم خیلی دوستش دارم و یکی از اون شخصیت‌های داخل اون سریال is a mosquito. پشه است و پشه خب خون میخوره دیگه، به خاطر همین میگه بده بزنیم، یعنی رگتو بده، دستتو بده، من بخورم، خونشو بمکم و بخورم. پس میگه بده بزنیم. باید بدی بزنی. به به جانم. من میخوام یکی از اینا بگیرم که از دور وایسم از تو خواهش کنم بدی بزنی. ایرج بده بزنی. به هم زدن means split up. اگه در رابطه با یک رابطه عاطفی باشه به هم زدن میشه، دو نفر از هم جدا میشن. اگر نه، وقتی شما یک برنامه‌ای دارین و اون برنامه‌تون به هم میخوره، میتونین بگین به هم خورد. حرف زدن. حرف زدن. دست و پا زدن. دست و پا زدن. وقتی که شما توی یک شرایط سختی هستین و میخواین از اون شرایط خودتون رو بیارید بیرون، بهش میگن دست و پا زدن. مثال زدن. مثال زدن. همین الان به کاری که من انجام دادم میگن مثال زدن. شما برای آموزش بهتر هر چیزی باید مثال بزنید تا دانش آموزتون بهتر متوجه بشه. مسواک زدن. یکی از کارهایی که هر شب باید انجامش بدیم. مسواک زدن. مسواک زدن. بنزین زدن. بنزین زدن. جارو زدن. جارو زدن. جارو زدن رو دوست داری؟ Probably not.
دوستان این جلسه ما هم به پایان رسید. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. نظراتتون رو به من بگین و اگر کلمه دیگه هم با فعل زدن بلدید حتما برای من کامنت بذارید. مراقب خودتون باشین. به امید دیدار و خدا نگهدار.